کسانی که در جنگ ایران و عراق کشته شده حکم اینا چیست برادر عزیزم؟ جنگ ایران و عراق یک فتنه‌ای بود، یک فتنه‌ای بود بی فایده ولا حاصل. اول کار آقای خمینی و حکومت ایران اینقدر در عراق انگولک کردن و بیانیه صادر کردن، شیعیان عراق را به پاخیزی و به انقلاب دعوت کردن و اعلامی هم دادن که ما انقلاب خود را صادر میکنیم. و عربها، عربستان سعودی، کویت و امارات، خود صدام، مصر، همه اینها ترسیدند که واقعا عراق اکثریت شیعه هست، یک بار این به دست این حکومت از دست ما سقوط نکنه. و اینها هم تمام این رو دولت ها هم فحش میدادن تمام روز از حکومت ایران. دولت ایران اینا رو فحش میداد که عربستان سعودی نوکر امریکا، مصر نوکر فلانی، بله کویت نوکر فلانی، همه اینا رو فحش میداد که شما همه تا نوکرین، فقط منم آزاد مردم و ما انقلاب میکنیم بر علیه همه شما و ملت ها همه شما با ما هستن بر علیه شما برمیخیزن. لذا این عرب ها همشون ترسیدند. صدام هم که از اولم که دشمن شیعه بود و آقای خمینی خوب می‌دونست این چقدر دشمن شیعه هست، اون هم بله حساسیتش خیلی بیشتر شد. و وقتی که دید که حکومت ایران علنا از شیعیان عراق میخواد که اینا با پا برخیزند، بله خود اون زمان شما اگر بخوانید آقای دعایی که حالا مسئول وزارت چیه، همین مؤسسه اطلاعات، روزنامه اطلاعات، اون زمان سفیر بود یا معاون سفیر بود در عراق. من در چند جا خواندم از مصاحبه ایشان یا از قول ایشان که گفت صدام ما را خواست و گفت که شما برید پیش آقای خمینی بگید که این کارا رو خاتمه ببخشه، هر چیزی که میخواد شرط میگذارد من حاضرم با ملاقات بکنم با ایشان. دیگر این که این حرفا رو میگه که در عراق کودتا بشه، اینا بشه و انقلاب بشه، اینا رو کنار بگذارید و الا ما جنگ میشه بین ما جنگ صورت میپذیره. این آقای دعایی آمده بود پیش آقای خمینی، میگه من آمدم گریه کردم پیش آقای خمینی و گفتم که این حمله صورت میپذیره. گفتن نه، آقای خمینی گفت که این حرفا چیه، صدام کیه که حمله بکنه، این حرفا چیز نیست. بله بعدش هم که حمله صورت پذیرفت، حمله گسترده و تمام قدرت ها را ایران دشمن خود ساخته بود، حمله کردن به ایران، حمله گسترده. خب در اون حمله بله خب اونها به خاطر اینکه حراس از شیعه داشتن، اونها فکر میکردن که دولت ایران آمده تشیع را بیدار بکند، به شیعیان خدمت بکند، به شیعیان ابردستی و بالادستی عطا بکند، در حالی که این حرف اونها بیجا بود، باطل بود حرف اونها. دولت ایران کاری به تشیع نداشت. دولت ایران در این 34-35 سال خود این که بیاید به شیعیان کمک بکند، شیعیان افغانستان، شیعیان پاکستان، شیعیان عراق، اینا خوب میدانند که ذره به اندازه سر سوزن خیر از دولت ایران به جز ظلم وافر اینها ندیدن. همین شیعیان افغانستان، خدا شاهد، من یک وقتی دیدم یک مصاحبه در صدای امریکا که در برنامه دری صدای امریکا یک خانمی هست اونجا شیعه نیست، عمری هست، او میپرسه از یک ایرانی میپرسه که آخر این شیعیان، این افغانی هایی که در ایران هستن، اینا که مذهب شما هست، چرا شما به اینا رویه انسانی نمیکنید؟ خدا شاهد من پیش خودم کوچیک شدم، گفتم ببین این همزبان، میگه همزبان شما هست، هم مذهب شما هست، چرا به اینا رویه انسانی نمیکنید؟ خلاصه برادر عزیز من، این حرف عربستان سعودی و امریکا و اینا بیجا بود، بی خود بود که اینا انقلاب را صادر میکند و مردم جهان از اینا طرفداری میکند، همچین حرفی نبود. خب اما حمله گسترده صورت پذیرفت. آقای خمینی اونجا گفت که بله صدام دیوانه است، چند تا سنگ زده و برمیگرده و میره، در حالی که اینطوری نبود. صدام خب مجنونی بود، اما در عین حال زرنگ هم بود، خیلی شیطان هم بود و خیلی بیرحم هم بود. لذا جنگ صورت پذیرفت. از این طرف ایران هم 8 سال 9 سال که بعدش وزیر دفاع انگلیس گفت که این جنگ بله از هر دو طرف می‌جنگیدن به فایده ما بود، ما هم اسلحه به ایران میفروختیم، هم اسلحه به عراق میفروختیم، اینا بین خود همدیگر را میزدن، دو دشمن ما بین همدیگر مصروف بودن. همطور اسرائیل هم اسلحه به عراق میفروخت، هم اسلحه به ایران میفروخت، امریکا اسلحه به عراق میفروخت، اسلحه به ایران میفروخت. بله لذا آخر کار اینها، من فکر میکنم آقای خمینی به این فکر بود که من عراق را بگیرم، یا ابرقدرت میشد دیگه اون وقت اگر عراق را میگیره. و از طرف دیگر این علمای روحانی که در ایران بودند مثل آقای خمینی، پسرش سید احمد خمینی، اینها اکثرا در عراق قبلا بودند
در نجف بودن و اینا هم چشمی خیلی شدید داشتن با علمای نجف اشرف، با آقای خویی و بقیه، و در نفس خود از اونها احساس حقارت داشتن و احساس حسادت داشتن. اینا میگفتن ما به عنوان فاتح وارد نجف بشویم، دیگر اونها هم بله اونها را دوباره انتقام اون زمانهای خود را میگیریم. اون زمانی که ما در نجف بودیم حوزه اونها بزرگتر، شهریه اونها از ما بزرگتر، رفت و آمد بزرگتر بود و ما اونجا تحقیر میشدیم. لذا این هم در نظر اونها بود، تحقیر علمای حوزه علمی نجف اشرف، که ما عراق را فتح بکنیم. اما این خیال باطلی بود. خب ابرقدرت ها هیچ وقت اجازه نمیدادن که ایران تبدیل به یک ابرقدرت منطقه‌ای بشود، عراق را هم بگیرد، اون وقت بزرگترین کشور خاورمیانه، یک کشور خیلی غول پیکر، چون در خاورمیانه در خلیج 2 تا کشور بزرگ است، نفوسش از همه بیشتره و قدرت نیروی انسانیش از همه بیشتره، یکی عراق یکی ایران. عربستان سعودی نفوسش کمه و نیروی انسانیش هم انسانهای بی‌بخاری هستن، تنبلی هستن. در بین عرب ها عراقی ها خیلی با استعداد، خیلی زحمتکش و در عین حال خیلی مردم شجاع هستن، خیلی کلشون داغه و خیلی میهن پرست، خیلی قوم پرست و خیلی خب این اگر این ایران و عراق یکی میشد، یک کشور همش زیر اثر آقای خمینی، خب یک ابرقدرت عظیمی میشد دیگر. اون وقت نه عربستان سعودی نه کویت اینا که چیزی نبودن، در مقابل اینا کاری نمیتونستن. لذا ابرقدرت ها هیچ وقت اجازه نمیدادن. ایران الکی اصرار داشت که ما جنگ تا پیروزی ما میخوایم فلسطین رو بگیریم. خلاصه این یک حرف خیلی ساده ای بود و شاید بعضی ها میگویند که منظور آقای خمینی و طرفداران حکومت ایران این بود که اینا استفاده سیاسی میبردن از جنگ، به خاطر اینکه تا وقتی که جنگ بود با اونها کسی انتقاد از سیاست های اینا نمیکرد. و این حرف خیلی وجیه و خیلی جای خود را داره که دولت ایران همیشه احتیاج داره به یک مخالف خیلی بزرگ خارجی، به خاطر اینکه وقتی اینا ظلم میکند، آدم میکشد، زندانی میکند، کسی مثلا دلسوز ایران باشه، دلسوز مذهب باشه، از اینها انتقاد نکنه. چرا؟ بگوید که حالا اینها در حال استقراره، در حال جنگ، در حال دشمن میاد میگیرد. مثلا خیلی از علما در حوزه علمی قم سابقا اینطوری بود، از حکومت ایران انتقاد نمیکردن، میگفتن اگه انتقاد بکنه اینا ضعیف میشه، در برابرش اسرائیل، در برابرش امریکا هست، اونا یک وقت نگیرن. لذا به خاطر زیاده روی های خودکامگی های خود، به خاطر ظلم هایی که بر رعیت خود انجام میدهد حکومت ایران، به خاطر اینکه خیلی از مردم ساکت بشوند، اینها همیشه به یک دشمن خیلی قوی خارجی حقیقی باشه یا وهمی باشه احتیاج داره. آقای خامنه‌ای به این احتیاج داره. اون زمان آقای خمینی هم بعضیا تفسیر همچنین میکنه که اینا به این احتیاج داشتن، به این جنگ، چون اگر جنگ آرام میشد دیگر اون وقت خیلی از زیاده روی هایی که اینها انجام میدادن برای اینها توجیهی نداشتن. اینا خلاصه هرچی دلیلش بوده، این جنگ ایران عراق یک فتنه ای بود. این جنگ ایران عراق این جنگ بی‌فایده لا حاصلی بود و یک کار اشتباهی بود. آقای خمینی هم آخر خودش اعتراف کرد، گفت من جام زهر میخورم. آقای خمینی آخر خودش اعتراف کرد، بله گفت من این جام زهر صلح که کرد، گفت دیگه یعنی جام زهر دیگه، یعنی تمام کارم اشتباه بود، این همه 7 سال 8 سال مقاومت کردیم و جنگ کردیم. بله برادر عزیز من، اگر دولت ایران از اول بعد از انقلاب روابط خود را با همگی خوب میکرد، روابط خود را حسنه نگاه می‌داشت، با کسی مثلا نمیگفت، تهدید نمی‌کرد، فحش نمیداد، مرگ بر فلانی نمیگفت. بله همین ملک عبدالله آلا، اون زمان برادرش ملک فهد و ملک خالد مثلا اینا پادشاه عربستان بودن، اون زمان اینا را مثلا میگفت جاسوس غرب، حالا هم اینا بله دست نشانده غرب هستن، با غرب خوب است. اما الان یک روز احمدی نژاد میره اونجا کاسلیسی میکنه، یک روز هاشمی رفسنجانی بلند میشه، یک روز فلانی بلند میشه میره. خب همین سیاستی که حالا بعد 30 سال اینا فهمیدن که روابط خود را باید خوب بکنن، اون زمان اگر انجام میدادن بله شاید این کارها نمیشد، بله و این خونریزی ها نمیشد و اصلا جنگ ایران عراق پیش نمی آمد. خب اما کسانی که کشته شدن اینها حکمشان چیه برادر عزیز من؟ خب اینایی که از طرف ایران، از طرف عراق ما خیلی شیعیان کشته شدن، صدام مجبور میکرد شما برید به جنگ، اگر نمیرفت اونها را اعدام میکرد. بعضی از اونها هم به خاطر میهن پرستی و دفاع از میهن، دفاع از خاک، مثلا آقای خمینی میخواد ایران عراق را بگیرد، بریم دفاع بکنیم، از اون طرف هم شیعیان کشته شدن. کسانی که از ایران میرفتن خیلی از اینها به خاطر حس مذهبی، مثلا بچه هایی که از
تبریز بودن، از اردبیل بودن، از خراسان بودن، از دهات ولن میشدن، بخاطر حکم نایب امام زمان علیه السلام امر کرده ما باید بریم جهاد بکنیم، بجنگیم با امریکا، با شرق و غرب، همگی اینا با اونها اینطوری اون زمان اینطوری توصیه میشد و حالا هم اینطوری توصیه میشه که امریکا، شرق، غرب اینا میخوان اسلام را نابود بکنن، یعنی همه مردم کافر بشن. لذا واجبه که ما بریم دفاع بکنیم. صدام هم اینجوری از دست نشانده اونهاست، لذا به خاطر حفظ اسلام، دفاع از اسلام لذا اونها بچهای ساده بیچاره، اونا که بلند میشدن خودشان روی میدان مین میدویدن بیچاره. شما ببینید اسرائیل، امریکا، اینها به خاطر یک سرباز خود چقدر اهمیت قائل میشه. هیچ وقت نهایت ژنرال امریکایی، ژنرال غربی اسرائیل، اینا نهایت سعیشان اینه که یک نفر از سربازاش کشته نشود. مثلا انواع احتیاط ها را میکنن که بله که سربازش. اما اون زمان نه، این محسن رضایی فرمانده سپاه بود، این بنده خدا دیگر استراتژی نامین بود که 5000 نفر بدن روی میدان مین. این بچهای بیچاره 15 ساله، 14 ساله، 17 ساله، به خاطر اینکه فکر میکردن که کفار آمده که چیکار بکنه، اسلام را از بین ببره. خدایا اونا را خب بازی دادن دیگه، گول زدن، اونا میدویدن روی مین، بس مثلا میرفتن میدویدن، خب مینم منفجر میشه، این پایش قطع میشه، کلش قطع میشه، دستش قطع میشه. یا اونا نیتشان بیچاره پاک بود، نیت اونها، خیلی از اونها نیتشان مخلصانه بود، خصوصا در اوائل جنگ نیت اونها مخلصانه بود. اونا کسی که نیتش مخلصانه باشه اون نزد خداوند متعال، خدا کریم، خدا به اونها اجر میده. بله، کسایی که گول خوردن دیگر وزر اون با کسایی که اونا رو گول زدن، بهشون دروغ گفتن که بله کفار آمده که اینجا اسلام را از بین ببره، همه مردم کافر بشه. اینطوری که نبود. اینطوری که نبود. بله، قبل از انقلاب ایران مردم شیعه بودن، مسلمان بودن نبودن. زمان شاه مردم شیعه. این انقلاب ایران حالا از بینم بره، مردم کافر نمیشن. یک حرف باطلیه که حکومت ما اگر سقوط بکنه اسلام از بین میره. یک حرف باطل. ایران ام القرى اسلامی، حکومت ایران از بین بره مردم کافر میشه. همین الان حکومت ایران از بین بره، فرض میکنیم حکومت ایران از بین بره، یک حکومت مثلا مانند حکومت ترکیه، مانند حکومت فرض میکنید عراق، نوری مالکی، یا حکومت غیر مذهبی مثلا حکومت حامد کرزی اونجا بیاد، مردم کافر میشن؟ ابدا. حالا شاید فتنه بشود، اختشاش بشود، ناامنی شاید بیاد، اما این که مردم حالا کافر میشه، مردم حالا زردشتی مسیحی میشن. لذا اون حرفای باطل و دروغی بود، مردم را گول میزدن، مردم هم ساده بودن، مردم حالا هم ساده هستن، حالا هم مردم حرف علما را باور میکنن دیگه، اما اون زمان خیلی ساده بودن، چون ندیده بودن که عالم دروغ بگه، روحانی دروغ بگوید، ندیده بودن. مرجع تقلید بیاد مثلا کلاه بگذاره سر مردم، اینا در این عصر مردم دیدن، فهمیدن، مکارم را دیدن، نوری همدانی را دیدن، حق بازی ها را دیدن. در اون زمان اینطوری نبود. اون زمان فکر می‌کنن مرجع تقلید مثلا نایب امام زمان علیه السلام نمیتونه دروغ بگه، نمیتونه به خاطر مصلحت حکم خدا را عوض بکنه. نه دیگر بله، مردم با گول خوردن، خیلی همگی گول خوردن.